در مجلس هفتگی مقامات اجرایی محلی حاکم دولتی که اون تحت رهبری رئیس شهر خالقزاده عبدالخالق برگزار شد، مسائل مختلف شهر و شهرداری مورد محاکمه قرار گرفتند. در جلسه نخست اخبار مدیر شعبه عمومی نظارت و مراجعات شهروندان دستگاه رئیس شهر شاهد اقیان‌زاده از رفت اجرای سپارش‌های پروتکلی در هفته گذشته شنیده شد. از روی این مسئله رئیس شهر خالقزاده عبدالخالق اندیشه بیان نموده پیشنهاد داشت که در نظام قبول شهروندان بعضی علاوه تغییرات وارد کرده شده، تدبیرها باید اندیشیده شوند تا با استفاده از خردترین امکانیت، البته در چارچوب قانون‌های عملکننده جمهوری اسلامی، به شخص مراجعت نموده کمک رسانده شود. همزمان پیشنهاد جالب دیگر بیان شد در سمت دستگیری و نگاهبین والدان از طرف فرزندان که چنین امکانیت دارند. این پیشنهاد واقعا هم درست و بامعنی بود، زیرا بودند هستند والدانی که صرف نظر از داشتن فرزندان برکمال و کارگر دائما شکوه از روزگار کرده و اداره تشکیلات مختلف جهت کمک مراجعت می‌نمایند. بعداً معاون یکم رئیس شهر محمد صادق سفرزاده علاقمند به جریان آمادگی به 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری اسلامی انشاءات‌های به این مناسبت ساخته شده، تشکیل جایهای نو کاری و چند مسئله دیگر برآمد کرد. رئیس شهر خالقزاده عبدالخالق از روی این مسئله نیز فکر و ملاحظه خویش را بیان نموده ایرادهایش را از خصوص موجود نبودن سند قبول بعضی انشاءات‌ها، کشالکاری بابت قبول قرار آغاز ساختمان، جریان ساختمان مؤسسه تسهیلات میانی عمومی رقم 47 با دلایل گفت و مسئولان متصدیان را برای اصلاح کمبودی‌ها وظیفه‌دار ساخت. در ادامه جلسه خالقزاده عبدالخالق خلاصه‌هایش را بابت یک قطار کمبودی‌ها از جمله بهتر نمودن وضع حفظ حقوق گودر، غنی ساختن بودجه شهر، اجرای نقشه دعوت بهاری جوانان به سوی قواهای مسلح جمهوری تاجیکستان با سبب‌های سنی بالا رفتن نرخ نوا در بازار، آمادگی به تعطیل تابستانی مکتب بچگان، نو کردن شعار آویزه‌ها، آمادگی به 80 سالگی شاعر خلقی تاجیکستان لایق شیرعلی، پیشگیری پدیده‌های نامطلوب خاصه خودکشی، به حزب حرکت‌های افراطگرا شامل شدن بعضی جوانان و چند مسئله دیگر بیان داشته و مورد تاکید داشت که این مسئله‌ها اجرا شوندند اگر راهبران خاصه خدمتچیان دولتی اطراف مقامات اجرایی محلی حاکم دولتی شهر با نقش و نیت‌های نیک سرجم آیند، از یک گریبان سر برآرند، قول و عملشان یک باشد و مهمتر از همه خیلی خوب درک نمایند که این وطن را که نامش تاجیکستان است دیگران نه بلکه خود ما آباد و زیبا می نماییم.